سلام و درود دارم خدمت همه دوستان عزیزم، همه فالوورهای گرامیمون. من امروز اومدم یک داستانی رو به اشتراک بذارم برای دوستان. میخوام بگم که اگر رزق و روزی باشه، اگر دعایی باشه، اگر کار خیری باشه، اگر دعایی باشه، دعا قطعا دلیه. در مزمون 284 انجیل اینو میگه که خداوند حافظ و جان مال آدمی است. یعنی چی؟ یعنی خداوند خودش حافظ و جانته، صاحب مالته. و اینکه یه عده میرن کارهای حالا غیر اخلاقی که انجام میدن، دعا میگیرن برای دیگران. و این جالبه که موضوعی هست که من از درون مغازم شاید بالغ بر سی تا تقریبا دعا هست و اومدم بهتون نشون بدم که اگر واقعا کار خوب بکنی، دعای خیر بکنی، قطعا خدا برای تو دعای خیر میکنه و احتیاج به این برنامه ها نیست. حالا من دوربین رو بگردونم. خب توضیح میدادم که دعا و اینا. ببینید دوستان عزیز، من تعداد این همه دعا از تو مغازم، حالا از زیر یخچال به هر دلایلی پیدا کردم. خب خدا خیرت بده، قربونت برم. حالا این کارا رو میکنی، شاید اعتقادت بر اینه، مشکلی نداره. ولی که من یه چیز جالبی که اینجا دیدم، ببین این دعایی بود که با تیغ نوشتم، قربونت برم. لااقل چیزی محافظ مزاشی که ما دستمون رو نبره موقع برداشتنش. موندم حالا این شیادایی که میان مثلا نگاه کن، یکیش زده مغازه و خیلی ها. میخوام بگم که نمیدونم چی بگم واقعا. اون